من محدثه چوپانی هستم، اهل شهرستان اصفهان از خراسان شمالی و در حال حاضر در شهر قاهره مصر زندگی می‌کنم. داستان در مورد خواب‌هایی هست که از دوران نوجوانی من این خواب‌ها رو می‌بینم و به حقیقت می‌پیونده. داستان از زمانی شروع شد که یعنی به صورت جدی شروع شد زمانی که توی تلویزیون یا برنامه‌ای پخش شد در مورد آقای محمود رفیعی که ایشون تجربه نزدیک به مرگی داشتن. خدایا پروردگارا، من از شما طلب شهادت می‌کردم، اما شما حالا خیلی هم حرف ما رو جدی نگیرید. که بعد از این تجربهشون خواب‌هایی دیده بودن که اتفاقات مهم زندگیشون رو رقم زده بود و بعد از این برنامه من خیلی دوست داشتم که من هم که همیشه خواب میبینم خوابهای من به حقیقت بپیونده و اتفاقات مهم زندگی من رو رقم بزنه و همین اتفاق هم افتاد و اتفاقهای خوب و بد زندگی من به وسیله این خوابها پیش بینی میشد و من هیچ راهی برای تغییرشون نمیدیدم و از ترس این که مثلا این اتفاقها ممکنه رخ بده واقعا گاهن به هیچ عنوان بازگوشون نمی کردم، ولی خب اتفاقی که باید میافتاد، چه خوب و چه بد. یکی از اون اتفاقات زمانی بود که برادر من محمد به تصادف کردن و به مدت 8 روز به کما رفتن. برادر من محمد مداح اهل بیت بودن و خیلی توی شهر و محلمون محبوب بودن، مردم خیلی دوستشون داشتن، صدای خیلی خوبی داشتن و تو اون ایام که ماه صفر بود و هر ساله مردم ایران از اقصانقاط مختلف میرن مشهد، از اسفراین هم رفته بودن مشهد و اونجا دعا میکردن و الحمدلله برادر من بعد از 8 روز از کما خارج شد، در حالی که دکترها گفته بودن به هیچ عنوان امیدی به زنده بودنش نیست و اگر هم زنده بمونه حتما مشکل مغزی پیدا خواهد کرد. ولی خدا رو شکر ایشون خوب شدن و انگار نه انگاری که اتفاقی برایشون افتاده. و بعد از این که از کما خارج شد 1 هفته بعدش ما آوردیمش خونه از بیمارستان و من یه شب خواب دیدم که توی یه جایی هستیم که درخت‌های نخل خرما هستن. مردها، یه تعداد مرد حلقه بستن و دارن زنجیر زنی میکنن، برای امام حسین عزاداری میکنن و خانوم‌ها نشستن و دارن به این مراسم زنجیر زنی نگاه میکنن. یه خانومی که روز قبلش من توی بیمارستانشون رو دیده بودم، یه دختر 3 ساله‌ای داشتن که مریض بود و به خاطر بیماریشون دختر نمیتونست راه بره. من توی خواب دیدم که این دختر به همراه مادرشون اومدن. من به مادر گفتم که لطفاً بچه تو ببر بده به مادر من تا شیرش بده، چون امام حسین برادر منو شفا داده، حتما به دعای مادر من هم گوش میده و دختر شما رو شفا میده. و یه دفعه دیدم از آسمون 2 تا ماه ظاهر شد. یکی از این ماها شروع کرد به پایین اومدن و همه مردم هیجان زده و هراسان و من از شدت این که ترسیده بودم سجده کردم. از شدت ترس سجده کردم، در حالی که سرم به سجده بود این نور رو میدیدم و وقتی این نور نزدیک من شد تبدیل به هیئت یک انسان شد، ولی کاملا نور بود و در دستش یه توماری رو گرفت، این شکلی مثل این تومارهای قدیم، و شروع کرد به خوندن. من متن تومار رو می دیدم، نوشته بود بسم الله نور، بعد چند تا جمله عربی نوشته بود، اسم 5 تن بود، محمد، علی، فاطمه، حسن و حسین،
و لابلای این جملات عربی 2 کلمه انگلیسی بود، یکی کلمه پیس، یکی به کایند. پیس یعنی صلح و کایند یعنی مهربانی. و این نامه رو خوندن. بعد از این که نامه تموم شد همه اطراف من دیدم خالی از اون آدم هایی هست که بودن و فقط من و اون دختر بچه هستیم. این نور به من گفت که این دختر شفا گرفته، فقط چند تا زخم روی پاش هست که اونم باید بره دکتر تا خوب بشه. بعد من دست این دختر رو گرفتم، گفتم بیا بریم پیش پدر و مادرت. دختره رو با خودم بردم از یه منطقه کوهستانی که کوههای خیلی بلندی بود. ما رسیدیم به قله کوه. قله کوه یه سطح کاملا صاف بود و من لبه اون سطح نشستم و دختر کنار من وایساده بود. دیدم توی آسمون نوشته الله، محمد، علی، فاطمه و حسن و حسین به صورت نور. بعد پایین کوه رو نگاه کردم، یه دره بود پر از درخت زیبا. توی اون دره یه اسب شاخدار بود، تک شاخ. برادر من محمد کنار اون اسب وایستاده بود و برادرم مصطفی افسار این اسب رو گرفته بودن. اون نامه رو دیدم که دادن دست برادر من محمد، در حالی که وقتی اون نور نامه رو میخوند رنگ نامه به صورت نور بود، سفید، ولی وقتی نامه رو دادن به برادر من تبدیل شد به یه نامه سبز رنگ. و محمد نامه رو گرفت یه خورجین بالای اون اسب بود، نامه رو گذاشت داخل خورجین. مصطفی افسار اون اسب رو گرفت و با هم رفتند. من این صحنه رو که تماشا کردم، بعدش دیدم پدر و مادر این دختر بچه اومدن، بهشون گفتم که دختر شما خوب شده، فقط گفتند که این زخم‌های پاشو باید ببرید دکتر تا خوب بشه. من از خواب بیدار شدم، صبح بود و با خودم فکر میکردم که خدایا معنای این خواب چیه و چقدر خواب قشنگی بود. همینطور که داشتم فکر میکردم هنوز توی رخت خوابم نشسته بودم، این خوابو دیده بودم. صبح بود، مثلا ساعتهای 7 این حدودا بود. زنگ در حیاطو زدن، من رفتم در رو باز کردم. همسایمون بود یه خانم آقای نظامی. به من گفتند که محدث جان وقتی محمد توی کما بود من نذر کردم که اگر محمد خوب بشه سفره سبز بیاریم خونه شما. سفره سبز همون سفره صلواته. و وقتی گفت سفره سبز من یاد اون نامه سبز افتادم و هیجان زده گفتم حتما بیارید خونه ما. گفت ما امروز قراره بیاریم، امروز سه‌شنبه است و سفره صلوات روز سه‌شنبه اجرا میشه. گفتم که باشه، من به مادرم هم میگم حتما امروز بیارید این سفره رو. فقط یه چیزی. گفت چی شده؟ گفتم که مینا خانم آشنای شماست درسته؟ گفت آره. گفتم تو رو خدا حتما بهش زنگ بزن بگو با دخترش بیاد. مینا خانم همون مادری بود که دختر 3 سالش مشکل پا داشت، نمیتونست راه بره. و گفت باشه. اومدن، سفره سبز تو خونه ما برگزار شد. ما حلوا درست کردیم و خانم همسایه به ما گفتن که روی حلوا رو تزیین نکنید، بذارید صاف باشه، بدید من میخوام بذارم وسط سفره. من قبلا به این چیزا اصلا اعتقادی نداشتم و اصلا باور نمیکردم و فکر میکردم که خرافات هستش. و گفت یه ظرف نمک، یه ظرف آب و این حلوا رو بذارید وسط سفره. ما گذاشتیم وسط سفره و یه پارچه سبز کشیدن روی این حلوا و آب و نمک. بعد از اینکه مراسم تموم شد، وقتی این پارچه سبز رو ما برداشتیم، به طور خیلی عجیبی
من با چشم خودم این رو دیدم، یعنی اگر نمیدیدم هیچ وقت باور نمیکردم. اگه کسی تعریف میکرد فکر میکردم مثلا توهم زدن. دیدم که به صورت کاملا واضح با خط نستعلیق نوشته محمد، به صورت نستعلیق و بزرگ. و ما از اون حلوا به تمام مهمونا دادیم و اسم محمد که وسط نوشته بود رو به صورت قالب در آوردیم و دادیم به برادرم. محمد خوردن و خدا رو شکر محمد در عرض 1 ماه کاملا سرپا شد، خوب شد و به زندگی عادیش پرداخت. ولی خب بعد از 4 سال دوباره ایشون تصادف کردند و همراه برادرم مصطفی توی 1 روز به رحمت خدا رفتن و هر دو با هم فوت کردن. و تعبیر خواب من همین بود که محمد و مصطفی همراه اون اسب تکشاخ با هم رفتن. و قبل از اینکه اتفاق تصادف رخ بده من چند بار خوابهایی دیدم که حاکی از این بود که حتما این اتفاق خواهد افتاد و من خیلی از این قضیه میترسیدم و بازگو نمی کردم و خیلی صدقه میدادم، خیلی دعا میکردم. یکی از خوابها این بود که من خواب دیدم برادرم مصطفی تصادف کرده، آمبولانس اومده و من و مصطفی و یه پرستاری که کاملا همه لباسهاش سرمه‌ای بود سوار آمبولانس شدیم. آمبولانس که حرکت کرد برادر من مصطفی به من گفت که از شیشه بیرون رو نگاه کن. نگاه کردم دیدم ما روی آسمان هستیم و پایین درخت‌ها و لابلای این درخت‌ها خونه‌هایی هست مثل جنگل‌های شمال. مصطفی به من گفت که این خونه‌ها رو مردم با اعمالشون ساختن. و من وقتی از خواب بیدار شدم از این خواب خیلی میترسیدم. یه خواب دیگه که دیدم توی مسجد گوهرشاد هستم، یه شهید رو آوردن گذاشتن وسط مسجد. من دم در مسجد نشسته بودم. این شهید بلند شد با من صحبت کرد. من بهش گفتم امشب شب اول قبرته، نمیترسی؟ گفت میترسم ولی خیالم راحته. گفتم چطور خیالت راحته؟ گفت اهل بیت پشتم هستن. بعد دیدم اومدن تابوتو برداشتن بردن، 1 تابوت تبدیل به 2 تا تابوت شد توی قبرستان روستای ما. جلوی پای پدر من این 2 تا تابوتو گذاشتن زمین. گفتن این 2 شهید مال شماست. من وقتی از خواب بیدار شدم خیلی از این خواب ترسیدم و دقیقا همین اتفاق بعد از 1 هفته تقریبا یا 2 هفته اتفاق افتاد و توی همون روستای ما 2 تا برادر من دفن شدن. این در مورد خوابهایی بود که درباره فوت برادرانم دیدم. بعد از اون مادر من توی مراسم عزا خیلی صبور بودن و علتش هم این بود که روز تشییع جنازه من نمیدونم از کجا و چطور یه لحظه احساس کردم یه بوی خیلی خوبی به مشامم رسید و احساس کردم حضرت زینب تو مراسم ما حضور دارن. من نمیدونم از کجا ولی این حسو کردم و رفتم در گوش مادرم گفتم که مامان حواست باشه ایمانتو از دست ندی، حضرت زینب اینجا هستش. و بعد از اون حرفی که من به مادرم گفتم روز تشییع جنازه بود که این حسو من کردم و مادر من توی مراسم اصلا بیتابی نمی کردن و همون روز اول قبل از اینکه اجسادو بیارن عمه‌های منو صدا زدن گفتن که همتون بیاین اینجا با شما کار دارم. همه اومدن. مادرم گفت هیچ کس حق نداره تو مراسم عزای بچه‌های من مرثیه سرایی کنه، حرفی بزنه
یا داد و بیداد کنه یا خودش رو بزنه. بسیار آروم، منظم عزاداری میکنید. اگر قرار کسی چیزی بگه با نظم، به ترتیب. کسی حق نداره حرف اضافه‌ای تو مراسم بزنه. و طوری بود که عمه‌های من التماس اینو میکردن تو رو خدا بذارید ما راحت عزاداریمون میکنیم. مادر من اجازه نمیداد و همه میومدن میگفتن که تو رو خدا مادرتو ببر دکتر، تو رو خدا مادرتو شوک شده، چرا اصلا بیتابی نمیکنه، چرا گریه نمیکنه. و مردم میومدن جلوی مادر من قش میکردن، نمیتونستن این مشکل رو، این مصیبت رو تحمل کنن. مادر من میگفت چرا این کارا رو میکنید؟ مگه من از حضرت زینب بالاترم؟ خدا به من یه نعمتی رو داده بود، خودش داد و خودش هم پس گرفت. من راضیم به رضای خدا. شب که میشد به مادرم میگفتم مامان تو رو خدا تو مراسم گریه کن. میگفت دختر این مصیبت خیلی سنگینه، اگر من نتونم خودم کنترل کنم مردم نمیتونن تحمل کنن. و ایشون بعد از اینکه مردم میرفتن شب گریه میکردن و ما به توصیه داییم و اقوام مادرم آوردیم پیش روانپزشک و بهشون گفتیم که همچین اتفاقی افتاده. وقتی دکتر مادر من رو دیدن باهاشون صحبت کردن، من و پدرم هم همراهشون بودیم و دکتر به من و پدرم دارو دادن و به مادرم گفتن که آفرین بر شما که بر این مصیبت شما تونستین تحملش کنین و قبولش کردین و شما نیاز به هیچ دارویی ندارین، شما ایمانتون فقط قویه. و خدا رو شکر از اون موقع به بعد مادر من فقط با خوندن قرآن و دعا خودش آروم کرده و تونسته این مصیبت رو تحمل کنه. یه اتفاق دیگه ای که افتاد بعد از فوت برادرانم، تقریبا 4-5 ماه بود که بعد از فوتشون برادرای من آبان فوت کردن. اسفند ماه من یه شب اذان صبح رو داشتن میگفتن، چشامو باز کردم دیدم که یه خانومی سبز پوش قد بلند، من از اندامشون میفهمیدم که ایشون قد بلندی دارن و لباس حریر سبزی بر تن داشتن، نشستم بالای سر من و دست به سر من میکشن. من با نگاهم از ایشون پرسیدم که شما کی هستی؟ گفت من حضرت زینبم، منو حضرت فاطمه فرستاده. من وقتی به ایشون این حرفو به من گفتن دیدم مادرم جلوی در اتاق من وایستاده و داره این صحنه رو نگاه میکنه. به مادرم گفتم مامان ببین میگه من حضرت زینبم، از طرف حضرت فاطمه اومدم. و مادرم لبخندی زد و انگار که مثلا اون هم از این ماجرا خیلی خوشحاله و داره لذت میبره از دیدن این صحنه. به من حضرت زینب گفت که پاشو نماز صبح تو بخون. من بلند شدم رفتم وضو گرفتم اومدم نماز بخونم، دیدم مادرم توی حال وایستاده داره نماز میخونه و من رفتم توی اتاق خودم نمازم رو خوندم. بعد از اینکه نماز تموم شد با خودم گفتم ای کاش برم پیش مادرم و بشینیم با هم در مورد این اتفاقی که افتاده صحبت کنیم. وقتی رفتم دیدم مادر من خوابه. صداش کردم گفتم مامان تو نمازتو خوندی؟ گفت که من اصلا بیدار نشدم. من تازه اون موقع فهمیدم که همه این اتفاقات نمیشه گفت خواب بوده، توی عالم دیگه انگار بوده، یه حالت مکاشفه بود. من خواب نبودم، من واقعا بیدار بودم و همه این اتفاقات افتاد چون من نمازم رو خوندم و من مادرم رو هم دیدم، ولی نمیدونم بگم که خواب بود بیداری بود، اصلا نمیدونم چی باید بهش گفت. و
اتفاقات خیلی جالب و خیلی زیبایی افتاد که اتفاقات خیلی خوبی بود در مورد ازدواج من که این رو توی فرصت دیگه براتون تعریف میکنم. تا اینکه ما اومدیم سودان، همسر من اهل کشور سودان هستن، ما اومدیم سودان. بعد از 1 سال و 2 ماه که ما سودان بودیم جنگ شد. البته اینو بهتون بگم قبل از اینکه جنگ بشه من نیتی کردم که ای کاش برای تمام رفتگانم یه چله برگزار کنم و چله رو برگزار کردم. این اتفاق قبل از ماه رمضان بود. چله رو برگزار کردم، 40 روز سوره یاسین رو خوندم و چله که تموم شد یه شب خواب دیدم که زندایی پدرم به من گفت که محدثه فلانی یکی از همسایه های ما یه خانم مسنی بودن به اسم ننه خانم. ننه خانم وقتی ما بچه بودیم اگر پدر و مادرم میرفتن مسافرتی برای درمان و جایی اینا، این خانم می اومدن از ما نگهداری میکردن. زنده پدرم به من گفت که ننه خانم سلام رسونده، گفته بگو به محدثه چرا منو فراموش کردی. وقتی من این خوابو دیدم با خودم تصمیم گرفتم که دوباره چله برگزار کنم و هر کسی رو که از دوران طفولیتم میشناسم و رفتگان اقوامی که من مثلا هنوز به دنیا نیامده بودن فوت کردن، مثل خاله، عمه، پدر بزرگ، مادر بزرگ و تمام کسانی که از پدر و مادرم شنیدم اسمشون رو و کسانی که از دوران بچگی من دیده بودمشون فوت کردن و تا الان رو شروع کردم اسمشون رو نوشتن. حدوداً تقریباً نزدیک 300-400 نفر شدن و شروع کردم به برگزاری چله و براشون قرآن خوندم. و توی ماه رمضان بودیم جنگ شد، اواخر ماه رمضان جنگ شد. چله رو هنوز تموم نکرده بودم که یه روز صبح، هنوز ما توی منطقه جنگی بودیم و برق قطع می شد و ما توی حیاط می خوابیدیم. یه روز صبح اذان صبح بود، خواب دیدم که اونم نمیشه گفت خواب، یه لحظه دیدم یه خانم مسنی که از اقوام آشنایان ما هستن، چهرهش رو جلوی صورتم دیدم، گفت که محدثه برای همه قرآن خوندیم منو یادت رفت. من چشمو که باز کردم سریع رفتم دفترم آوردم گشتم گفتم ببینم من واقعا این حاج خانم رو فراموش کردم. تمام اسامی رو نگاه کردم دیدم بله من فراموششون کردم و اسم ایشون رو هم وارد لیست کردم و چله رو برگزار کردم. و خدا رو شکر ما توی شرایط جنگ که بودیم اتفاقاتی افتاده بود که ما حتی مثلا امکان این که بخوایم از اون منطقه خارج بشیم هم برای ما خیلی سخت بود، چون تمام سرمایه و پول و همه چیزی که ما داشتیم توی یه منطقه دیگه گیر افتاده بود که جنگ از همونجا شروع شده بود. و یه روزی به صورت کاملا معجزه آسا صاحب خونه ما صبح صدام کرد که محدثه تمام وسایلت جمع کن امروز حرکت میکنیم. و ما بدون هیچ سرمایه و بدون هیچ امکانی، خدا رو شکر داماد ایشون یه ماشینی داشتند که تقریبا مثل وانتای ایرانی مثل نیسان، اومدن و همه ما سوار این وانت شدیم و از منطقه جنگی خارج شدیم و به منطقه امن رسیدیم. و بعد از اون هم الحمدلله
به کمک دوستان و آشنایان ایرانی ما تونستم از سودان وارد قاهره بشم که این هم داستان خیلی جالبی داره که وقتی ما اومدیم منطقه مرزی سودان مصر اجازه ورود ایرانی ها به مصر ممنوع بود و اجازه نمیداد که من وارد مصر بشم و من خیلی تکاپو کردم، خیلی تلاش کردم، نشد. یه روزی یادم اومد که من یه روزی برای یکی از مسئولین اسفراین، نماینده شهر اسفراین آقای دکتر قوامی، مسئول ستاد نمایندگی ایشون بودم، که اون موقع هم من خوابی دیدم که توی اون خواب نشون میداد که ایشون به من یک کاسه از این کاسه هایی که تو حرم امام رضا هستن و یه دست وسطشه پر آب کردن به من دادن و من فکر میکردم که همون موقع میگفتم که این آب نشانه حیاته، ایشون به من حیات میبخشن، این معناش چیه؟ اونجا برای من معنا پیدا کرد که ایشون جون منو نجات دادن و من به ایشون یه پیامی دادم که من تو منطقه مرزی توی سودان گیر کردم و اجازه ورود من به مصر رو نمیدن، لطفاً شما اگر میتونید با وزارت امور خارجه و با سفیر ایران توی مصر صحبت کنید، ببینید امکانش هست که منو خارج کنن یا نه. و ایشون سریع همون روز که من پیام دادم اقدام کردن رو و با تلاش‌های بسیار زیاد سفیر ایران بالاخره کاری که غیر ممکن بود، به هیچ عنوان اجازه ورود ایرانی ها به مصر رو نمیدادن، بعد از 1 ماه تلاش بی‌وقفه من تونستم از سودان به مصر بیام و خدا رو شکر در حال حاضر در شهر قاهره زندگی میکنم و اوضاع خوب هست الحمدلله. این بود از داستانی که من برای شما تعریف کردم. بیشتر هدف من از بازگو کردن این داستان این بود که ما ایرانی ها متاسفانه به خاطر حالا شرایطی که برامون پیش اومد ایمانمون به توسل و دعا خیلی ضعیفتر شده، ولی میخواستم اینو بهتون بگم که توسل به اهل بیت واقعا وجود داره، اهل بیت واقعا حواسشون به ما هست، ارتباط با اهل بیت واقعا حقیقت داره. و یه چیز جالبی که من اینجا تو مصر باهاش مواجه شدم اینه که مسیحی ها حتی به توسل اعتقاد دارن. مسیحی ها حتی وقتی میخوان دعا کنن نذر میکنن برای حضرت مریم که به هدفشون برسن، به اون دعا و خواسته که میخوان برسن. و وقتی من در مورد توسل به اهل بیت باشون حرف میزنم، مسیحی ها کاملا این حرف رو درک میکنن. ماجرای ازدواج من تقریبا 10 سال قبل از ازدواجم شروع شد که یه روزی تو دوران دانشجویی رفتم دانشگاه، دم در یکی از این ستادها وایساده بودم. توی کامپیوتر توی این اتاق یه سخنرانی داشت پخش میشد که سخنران میگفت هر کس 40 شب 100 مرتبه قبل از خواب آیه و قل رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا رو بخونه، آقا امام زمان رو توی خواب میبینه. من این داستان رو که شنیدم مصمم شدم که حتما شروع کنم این چله رو. و وقتی رفتم خوابگاه هر چی فکر کردم شماره آیه و سوره رو یادم نیومد و فقط از متن آیه سلطان النصیرا یادم بود. اون موقع ها اینترنت و فضای مجازی و اینجور چیزا اصلا وجود نداشت که آدم بتونه به سهولت و به راحتی هر چیزی رو پیدا کنه. به دوستانم و بچه هایی که تو دانشگاه بودن میشناختمشون، ازشون پرسیدم بچه ها شما
همچین آیه‌ای که آخر سلطان النصیرا رو میشناسین؟ اونا هم همه گفتن که نه. و من از این قضیه خیلی ناراحت بودم که چرا من نمیتونم اینا چله رو برگزار کنم. و یه روز جمعه سر سفره صبحانه بودیم که خیلی ناامید از سر سفره بلند شدم. حتی قبل از اینکه بلند شم به بچه بودم بچه من خیلی دلم میخواد این آیه رو پیدا کنم و نمیدونم باید چی کار کنم، که اونا گفتم ما هم نمیدونیم. و رفتم سر تختم نشستم، یه قرآن کوچیکی داشتم اونو برداشتم. همین که قرآنو باز کردم دقیقا همون آیه اومد، آیه 81 سوره اسراء. و قل رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. و شروع کردم. وقتی آیه رو دیدم متوجه شدم که من حتما اگر این آیه رو بخونم، چله رو برگزار کنم، آقای امام زمان رو خواهم دید. و شروع کردم به خوندن. یه روز مسئول خوابگاهمون یه خانم جوانی بودن، به من گفتن که مهندسه بیا بریم حرم امام رضا. گفت فردا عید قدیره، بیا امشب بریم حرم امام رضا، شب رو اونجا باشیم، صبح برگردیم. من گفتم که من فکر نمی کنم بابام من اجازه بده. گفت زنگ بزن به بابات، همین الان زنگ بزن ازش بپرس. بابای من تو شهر سبزوار کار میکردن، ما هم همونجا درس میخوندیم و ایشون گوشی رو برداشتن دادن دست من، گفتن زنگ بزن بپرس. من زنگ دادم به پدرم، گفتم که بابا مسئول خوابگاهمون میگه که بریم حرم امام رضا، امشب اونجا باشیم فردا برگردیم. بابا موافقت کرد، گفت برو هیچ ایرادی نداره. وقتی بابا به من گفت برو، یه لحظه یادم اومد من دیشب خواب در مورد امام رضا دیدم. توی خواب دیده بودم که آقا امام رضا توی مهدیه دانشگاه همراه حاج آقای حسینی که پیش نماز مسجد بودن اونجا نشستن و به من گفتن که محدثه برو امام زمان رو صدا کن، بگو بیاد اینجا. من رفتم یه جایی مثل مسجد بود، جلوی در ورودی مسجد وایستاده بودم، حضرت امام زمان رو صدا میکردم و ایشون به من جوابی نمیدادن. چند بار که صدا کردم جوابی نشنیدم، گریه کردم. وقتی داشتم گریه میکردم حاج آقای پناهیان اومدن به من گفتن که بیا اینجا ببینم چرا داری گریه میکنی. گفتم من هرچی امام زمان رو صدا میزنم به من جواب نمیده. گفت ببین بعدن جوابتون میده، تو الان بیا برو، من اینجا هستم. وقتی ایشون اومدم بهشون میگم که شما اومده بودید دنبالش. وقتی خواب یادم اومد به این دوستم گفتم که بریم. رفتیم مشهد و شب رو تو حرم امام رضا گذروندیم و صبح که اومدیم برگردیم، دوست من به من گفتن که محدثه میدونی میگن هر کس روز عید قدیر به زور از یه سید هدیه بگیره حاجتش برآورده میشه. گفتم من که همچی چیزی تا حالا نشنیدم. گفت نه این درسته که میگن مثلا بری از یه سیدی که نمیشناسیش تقاضای هدیه کنی حاجتت برآورده میشه. ما اومدیم و اون روز من انقدر خسته بودم، از شدت خستگی فراموش کردم که آیه رو قبل از خواب بخونم. فردای اون روز وقتی اومدم نماز مغرب و عشا رو خوندم که شروع کردم به خوندن آیه، یادم اومد ای وای من دیشب فراموش کردم این آیه رو بخونم و از شدت این که من ناراحت شده بودم همینطور داشتم گریه میکردم. این دوستم به من میگو بابا محدثه من شده مثلا یه چله رو برگزار کردم شب 39 فراموش کردم، تو حالا مثلا شب 17 فراموش کردی، چه ایرادی داره؟ مثلا از اول شروع کن. و هر چی با من صحبت میکردن دوستانم من آروم نمیشدم و همچنان گریه میکردم که چرا من فراموش کردم. فردای اون روز رفتم
مهدیه دانشگاه پیش حاج آقای حسینی. حاج آقای حسینی بعد از نماز ظهر و عصر سر سجاده می نشستن که اگر کسی سوالی چیزی داره بره ازشون بپرسه. من رفتم پشت سرشون نشستم، گفتم حاج آقا من یه سوال ازتون دارم. گفت بفرمایید. گفتم من با خودم قرار گذاشته بودم یه چله‌ای رو برگزار کنم که آقا امام زمان رو توی خواب ببینم و شب 17 فراموش کردم و حتی مثلا شب قبلش که یادم اومده بود گفته بودم من به جاش 1000 بار میخونم، به جایی که مثلا دیشب فراموش کردم امشب 1000 بار میخونم به جبران 100 بار، ولی باز هم آروم نشده بودم. و حاج آقای حسینی به من گفتن که دخترم خداوند بیشتر از هر کسی میدونه که بندگانش خستگی دارن، بیماری دارن، فراموشی دارن و نیازی نیست شما از اول شروع کنید، شما ادامه بدید، نیاز نیست مثلا اینقدر ناراحت باشید. و وقتی ایشون به من این حرفو زدن، همه این حرفا رو دوستانم به من میگفتن ولی من آروم نمیشدم، ولی وقتی حاج آقا حسینی با من صحبت کردن من خیلی حالم خوب شد و ایشون به من گفت که شما چرا میخوای امام زمان رو ببینی؟ آیا به وجود ایشون شک داری؟ گفتم نه، من دلم میخواد ببینمشون فقط. گفت ببین آقا امام زمان مثل قلب این عالمه، آیا شما قلبتو میبینی؟ گفتم نه. گفت آیا این به معنای اینه که شما قلب نداری؟ گفتم خب نه من قلب دارم. گفت آقا امام زمان قلب این عالمه، اگر میخوای امام زمان ازت راضی باشه سعی کن بنده خوب خدا باشی، سعی کن به خلق خدا خوبی کنی. و من آروم شدم و حالم خیلی خوب شد. بعد بهش گفتم حاج آقا من یه خوابی دیدم، میتونم براتون تعریف کنم؟ گفت بفرما. گفتم که من چند شب پیش خواب دیدم که یه جایی هستیم، یک ساختمان 4 طبقه است، تمام این ساختمان شیشه‌ایه و یه روحانی سید بالای این طبقه 4 داره سخنرانی میکنه بدون میکروفون و همه مردم صدایشون رو میشنون و من و دوستانم پایین وایستادیم داریم سخنرانی ایشون رو گوش میدیم. من با تعجب به دوستان میگم که ببینید این آقا بدون میکروفون صحبت میکنه، همه صداشو میشنون، چطور ممکنه همچین چیزی؟ و وقتی سخنرانی ایشون تموم شد اومدم پایین، توی خواب میدیدم روز عید قدیره و دوستای من رفتن پیش ایشون و گفتن که به ما عیدی بده. این آقا یه پارچه سبزی این شکلی بسته بودن و از این پارچه سبز میکندن میدادن به دوستان من هم بدو رفتم پیش ایشون، گفتم آقا میشه به منم عیدی بدی؟ گفت تموم شد دیر اومدی. گفتم آقا تو رو خدا، میگن اگه یه سید بهت هدیه بده حاجتت برآورده میشه، آقا تو رو خدا به منم عیدی بده. گفت بذار ببینم چی دارم. دستشو برد زیر عباش، یه جعبه مستطیل در آورد، یه جعبه مستطیل کوچیک یه اندازه‌ای در آورد به من داد. بعد من بهش گفتم آقا میشه من با شما صحبت کنم؟ یه دختر جوانی اونجا وایساده بود به من گفت که اشاره کرد که برو بس دیگه. آقا گفتن نه اجازه بده با هم صحبت کنه. رفتم با ایشون داشتیم میرفتیم توی یه کوچه باغی با دیوارای گلی کوتاه و من صحبت میکردم، ایشون به حرفای من گوش میدادن و سر تکون میدادن و خیلی مهربانانه به من نگاه میکردن و رسیدیم به یه جایی، یه آقای اومدن گفتن آقا جلسه شروع شده تشریف میارید؟ ایشون به من گفتن که ببین من میرم داخل جلسه، تو اینجا وایستا، بعد میام بقیه حرفاتو گوش میدم. من گفتم باشه. ایشون رفتن داخل جلسه. وقتی داخل جلسه بودن هی اینطوری نگاه میکردن که ببینن من رفتم یا نه و من رفتم پیش همون دوستم که بهش میگفتم ببینی آقا بدون میکروفون صحبت میکنه. به من گفت که محدثه وقتی آقا این هدیه رو بهت داد تسبیح تو ازت گرفت؟ گفتم نه ببین اینم تسبیح همه. تسبیح نشونش دادم و گفت بیا ببینم آقا به چی داده.
جعبه رو باز کردیم، یه انگشتر بود. توی انگشت حلقم کردم، کامل انگشت من رو پر کرد و رنگ انگشتر قهوه‌ای بود و من از خواب بیدار شدم. وقتی این خواب رو برای حاج آقا حسینی تعریف کردم، حاج آقا حسینی با تعجب برگشتن به من نگاه کردن و گفتن که دخترم شما آقا امام زمان رو توی خواب دیدید. بعد گفت که شما همسرتون رو آقا امام زمان انتخاب میکنه و ازدواج شما یه ازدواج معمولی نخواهد بود. و من از این تفسیر خیلی خوشحال و به من گفتن شما دیگه نیازی نیست حتی ادامه بدید چلتونه، شما به مقصدتون رسیدید. و من خوشحال برگشتم خوابگاه و حال خیلی خوشی داشتم. بعد از اون هر خواستگاری که برای من می اومد توی عالم خواب یا تو بیداری اتفاق می افتاد یا توی خواب به من می گفتن که حق نداری با این آقا ازدواج کنی. و این ادامه پیدا کرد تا حدوداً 27 سالم بود که اون موقع دیگه برادرام هم فوت کرده بودن و من از لحاظ روحی خیلی به هم ریخته بودم. یه روز یکی از حاج خانمایی که توی جامعه القرآنی که اونجا من انگلیسی درس میدادم به بچه ها، اونجا من گفتن که محدثه من یکی از اقواممون میخوام معرفی کنم بیان خواستگاری شما، اگه شما اجازه بدید اولیشون بیاد شما ببینش، اگر مناسب بود بگم بیان خواستگاری بیان خونتون. گفتم باشه. وقتی ایشون اومدم من دیدمشون، یه آدم معمولی بود به نظر من، ولی توی خواب به من گفتن که تو حق نداری با ایشون ازدواج کنی، چون اگر باهاش ازدواج کنی خجالت میکشی تو خیابون باهاش راه بری. من از این خواب تعجب میکردم، خدایا حالا من مثلا به این حاج خانم چی بگم من خواب دیدم؟ و همش رو سپردم دست خدا، گفتم خدا خودت میدونی چی کار کنی، من نمیدونم باید چی بگم به این حاج خانم. و وقتی رفتم جامعه القرآن، حاج خانم اومد و من گفت که محدثه میخوام یه چیزی بهت بگم. گفتم چی شده؟ گفت که به نظر من این آقا لیاقت شما رو نداره. گفتم چطور؟ گفت من دیروز سوار ماشینش شدم، بوی سیگار از توی ماشینش شنیدم و من صلاح نمیدونم که این آقا بیاد خواستگاری شما. و من از این حرف خیلی خوشحال شدم که مثلا ایشون خودشون اومدن به من گفتن که نمیشه و دیگه من نیازی نیست هیچ دلیلی بیارم. دوباره یه خواستگار دیگه برای من اومد، اینم یکی از دوستانم معرفی کرده بودن. توی اون خواب من دیگه اینجا گفتم خدایا من دیگه نمیتونم مقاومت کنم و هر خواستگاری میاد و به بهانه‌های مختلف رد کنم. این بار دیگه من اگه ببینم آدم خوبیه جواب میدم. و چون خواهرای من به سن ازدواج رسیدن و دیگه همه صداشون در اومده بود که تو چرا ازدواج نمی کنی. و توی خواب دیدم که توی یه خونه، توی حیاط اون خونه من نشستم دارم سبزی جمع میکنم، یه آقای روحانی سیدی وارد حیاط شدن و یه پسری پشت سرشون به من گفت که ببین من الان از محضر دارم میام، ما تو رو به عقد پسر حاج آقا حسینی در آوردیم و تو دیگه حق نداری ازدواج کنی و اصلا نمیتونی ازدواج کنی. و من وقتی از خواب بیدار شدم فقط میگفتم خدا من چی کار کنم، من نمیدونم باید چی کار کنم. همینطور نشسته بودم توی رخت خوابم که زنگ تلفن خورد، گوشی رو برداشتم، همون دوستم بود به من گفت که محدثه ببخشید این خانواده استخاره گرفتن، استخارهشون خوب در نیومده نمیان خواستگاری. من از این ماجرا خیلی خوشحال شدم و میخندیدم. دوستم میگفت دیوونه شدی میخندی؟ گفتم نه من نمیدونستم چطور به تو بگم که من نمیخوام اینا بیان خواستگاری. و این اتفاقا افتاد و فروردین ماه
من فوق لیسانس شرکت کرده بودم، امتحان فوق لیسانس، و تصمیم گرفتم که محض رضای خدا یک کمی مطالعه کنم، درس بخونم، چون به خاطر ماجرای فوت برادرانم اصلا نه دل و دماغ درس خوندن داشتم نه فرصتی برای درس خوندن، چون همش خونه ما مهمون بود و رفت آمد زیاد بود و امکان درس خوندنم خیلی کم بود. و بعد از تعطیلات نوروز که یک کمی خونه خلوت‌تر شد، من 2 هفته شروع کردم به درس خوندن و فقط هم کتابای تست رو خوندم و در حال درس خوندن بودم که یه شب خواب دیدم که یه خانواده‌ای اومدن خواستگاری من، 5 نفر هستن و همه سیاه پوست و اهل تسنن. اومدن در خونه ما. این خونه‌ای که دارم بهتون میگم، من این خونه رو توی طول عمرم 3-4 بار توی خواب دیدم که دم در همین خونه وایستادم. پدر من در رو باز کرد. بالای در این خونه 2 تا پرچم هست که به معنای اینه که این خونه 2 تا شهید داره که همون برادرای من بودن که فوت کرده بودن. و منو از پدرم خواستگاری کردن و پدرم جواب رضایت داد. وقتی من داشتم این صحنه رو میدیدم که اونا خواستگاری میکنن و پدرم جواب مثبت داد، من خیلی ناراحت شدم. اینقدر ناراحت شدم که داشتم گریه میکردم و از یک خیابونی، از یک جاده سربالایی میرفتم بالا و همینطور با خدا حرف میزدم که خدایا مگه قرار نبود امام زمان همسر من انتخاب کنه؟ این بود سیاه پوست و اهل تسنن. چرا اینطور؟ چرا این مثلا تقدیر رو برای من نوشتی؟ همینطور داشتم گریه میکردم و میرفتم، رسیدم به یه میدان خیلی بزرگ. یک مرد سبزپوش که من میدونستم از اهل بیت هست ولی نمیدونستم کدوم یک از اهل بیت، از این ور میدان، یک سبزپوش دیگه از این ور میدان، هر کدوم افسار یه اسبی رو گرفتن و لبخند زنان به سمت من میان. وقتی من از خواب بیدار شدم با خودم فکر کردم خدایا تعبیر این خواب معناش چیه؟ آیا این به این معناست که همسر من آدم بدذاتی خواهد بود که سیاه نشونم دادی؟ و آیا واقعا سیاه خواهد بود؟ و همش توی ذهنم این سوالا می اومد و از ترس این که نکنه همچین اتفاقی بیفته این خواب رو بازگو نمی کردم و بر طبق کتاب هایی که می خوندم، اون چیزی که می خواید بنویسید هر روز توی برگه می نوشتم معیارهای من برای همسر آینده و یکی از معیارهام این بود که حتما سفید پوست باشه. و بعد از 2 یا 3 هفته رفتم تهران، امتحان فوق لیسانس رو دادم. وقتی از اونجا برگشتم دوباره توی خوابی دیدم که من رفتم یه شهر بسیار دور. توی خواب به من نشون دادن که این مسافت خیلی دوره، یعنی مسافت به حد مثلا اسفراین تا تهران تا شیراز تا جنوب نیست، خیلی دورتر. دیدم که رفتم یه شهر خیلی دور. توی اون شهر وارد یه خونه شدم. در این خونه که باز شد یه آقایی از توی اون خونه اومد بیرون که روی دستش نون خیلی فراوانی بود و دیدم توی اون کوچه‌ای که این خونه هست یه کوچه حالت سربالایی هست و وسط کوچه یه درخت هست و من وارد خونه شدم. یه حاج خانم به اسم حاج خانم فصیحی که توی اسفرایه خانم خیری بودن که خونه‌شون رو وقف قرآن کرده بودن و جامعه القرآن خونه ایشون بود. خواب دیدم که ایشون توی حیاط خونه نشستن دارن سبزی جمع میکنن. به من گفت که محدث ساکتو بذار، آماده باش، میخوایم بریم عروسی. من گفتم عروسی کی؟ گفت که یه وزیریه، خیلی آدم خوبیه
یه پسری داره که پسرش هم خیلی خوبه. ما دختری رو انتخاب کردیم براش که لایقشه. من توی دلم گفتم خوش به حال این دختره. انگار مثلا خوبی اون پدر و اون پسر رو من حس می کردم و وقتی اومدیم بریم حالت این بود که داریم خونچه میبریم. یه پسر بچه با 2 تا دختر بچه جلوی من راه میرفتن که هر کدومشون آین شمدون دستشون بود و آین شمدون هم به رنگ سبز بود و رسیدیم به یه باغی. توی اون باغ همه جمعیت یک طرف و من یک طرف داشتم نماز میخوندم. نمازم که تموم شد سلام نمازو که دادم عاقد گفت خانم محدثه چوپانی آیا وکیلم؟ وقتی اینو گفتم وای اینا منو سورپرایز کردن، عروس منم و بله رو گفتم. وقتی بله رو گفتن یه آقای میان سال قد بلند چشای درشت اعصاب دست خوشحال از توی اون جمعیت به سمت من اومد با سرعت و یه سکه شرف و شمس و یه سنگ شرف و شمس و یه سکه طلا انداخت تو سجاده من. گفت حالا موقع حاجت گرفتنه، برای خودت دعا کن. من شروع کردم به دعا کردن برای خودم. بعد 5 تا دختر جوون چادر سفید اومدن به سمت من، اومدن و به من تبریک گفتن، با من روزی کردن. منم بهشون میگفتم انشالله روزی شما باشه، انشالله قسمت شما بشه. و بعد دیدم جمعیت پراکنده شد. وقتی جمعیت پراکنده شد من لابلای جمعیت دنبال داماد میگشتم. یه پسر موفرفری توپلی رو دیدم که عینکم داشت. گفتم کاش که داماد اون باشه. جمعیت که داشت میرفت یه دختری رو دستشو گرفتم گفتم ببین داماد کدومه؟ گفت اون پسر موفرفری توپله رو میبینی؟ گفتم آره. گفت اونه. گفتم شغلش چیه؟ گفت شغلش والا نمیدونم، یه چیزی در مثلا تو حالت تجربی خونده ولی مثل خودته تو کار زبانه. بعد داماد اومد شروع کردیم ما با هم دیگه توی خیابونی راه رفتن که من اون موقع خیابون رو نمیشناختم. بعد که مثلا ما با هم آشنا شدیم اکثرا ما اونجا هم دیگر رو میدیدیم و اونجا بولوار کشاورز تهران بود که نزدیک خوابگاه ایشون بود. و وقتی من از خواب بیدار شدم اذان صبح بود. وقتی دیدم همه اینا خواب بود از شدت اینکه چرا خواب بود من گریه کردم. خدایا چرا واقعیت نبود، چرا خواب بود. و بعد از اون من دانشگاه قبول شدم و قبل از اینکه حتی نتیجه دانشگاه بیاد من تهران کار پیدا کردم، رفتم تهران برای کار و بعدم نتیجه دانشگاه اومد، دانشگاه قبول شدم و رفتم دانشگاه. یکی از همکلاسیان به اسم خانم مهدیس نادری به من گفت که کاشکی ما بریم یا آموزشگاه زبان عربی، مکالمه عربی یاد بگیریم، چون توی دانشگاه به ما مکالمه خوب یاد نمیدن. ما دوران فوق لیسانسمون داشتیم عربی میخوندیم و من گفتم من پیدا میکنم آموزشگاه رو. اون موقع توی روزنامه همشهری باید میگشتیم. تو روزنامه همشهری گشتم و یه آموزشگاهی رو پیدا کردم نزدیک خوابگاهی که ما بودیم. رفتیم ثبت نام کردیم. مسئول ثبت نام گفت که شما جلسه اول رو میشینید سر کلاس استاد، اگر از روش تدریس استاد خوشتون اومد بعد از کلاس میاد ثبت نام میکنید. ما کلاس نشستیم و استاد همین آقایی که الان همسر من هستن یا آقای سودانی بودن و ما از کلاسش و روش تدریسش خیلی خوشمون اومد و قرار شد ثبت نام کنیم.
بعد از کلاس وقتی رفتیم ثبت نام کنیم، استاد پشت میز نشسته بودن، مهدیس جلوی من وایساده بود داشت با استاد صحبت میکرد. من پشت سر مهدیس که وایساده بودم یه لحظه احساس کردم یه نفر در گوش من گفت که این همسر آینده توه. من سرم اینطوری آوردم نگاش کردم گفتم وای نه. بر طبق همون خوابهایی که توی خواب دیده بودم سیاه پوسته و من خیلی آرزو داشتم که حتما همسر من سفید باشه، وقتی اینو دیدم گفتم وای نه. و همون لحظه بود. بعد از اون من اصلا دیگه این لحظه یادم نبود تا بعد از ازدواجم که دوباره یادم اومد. و ما کلاسای این آقا رو ثبت نام کردیم و میرفتیم. یه روز ایشون گفتن که خواهر من داره از سودان میاد و قرار 2 هفته اینجا تو ایران با ما باشه. من با 5 تا دختر جوون چادر سفیدی که توی اون خواب دیده بودم، با 5 تا از بچه هایی که تو خوابگاه بودن قرار شد بریم خونه اجاره کنیم و با هم دیگه رفتیم میدان امام حسین، یه خونه اجاره کردیم و با هم زندگی میکردیم. شب اومدم به بچه ها گفتم بچه ها استادمون قرار خواهرش بیاد ایران و 2 هفته اینجا میمونه. بچه ها من گفتم مهندسه بیا یه روز استادت و خواهرش رو دعوت کنیم خونه‌مون، براشون غذای ایرانی درست کنیم، خواهرش بیاد اینجا غذای ایرانی بخوره، با فرهنگ ایرانی آشنا بشه. گفتم باشه من به استاد میگم. به استاد گفتم که هم اتاقیای من شما و خواهرتون رو دعوت کردن و ایشون هم قبول کردن. یه روز پنجشنبه ایشون اومدن خونه ما با خواهرشون و خواهرشون بسیار روابط اجتماعی عالی داشتن و با اینکه زبان فارسی بلد نبودن و ما هم عربی بلد نبودیم، حالا مثلا من ادبیات عرب خونده بودم یه مقدار خیلی کمی، البته خب چون ایشون زبان عربی سودانی صحبت میکرد و اون چیزی که من بلد بودم عربی فصیح بود و ما خیلی اطلاعات با هم دیگه رد و بدل کرده بودیم که تا الان هرچی فکر میکنم چطور ما این همه اطلاعات رد و بدل کرده بودیم نمیفهمم. و اینطور شد که رابطه ما با استاد خیلی قوی تر شد و ایشون شد دوست همه ما بچه ها، دوست خانوادگی ما و اسم خونه‌ای که ما با هم زندگی میکردیم رو گذاشته بودیم خونه گلها. و اگر مشکلی در مورد ترجمه داشتیم یا مقاله نویسی داشتیم یا مشکل کامپیوتری داشتیم ایشون به ما کمک میکردن و ایشون چون روانشناسی خونده بودن حتی ما در مورد خیلی از مسائل هم با ایشون مشورت میکردیم. و تا اینکه یه شب من دوباره یه خوابی دیدم که توی اون خواب من صدای قرآن میشنیدم، توی باغی بودم صدای قرآن میشنیدم، دنبال صدا که گشتم رسیدم به یه کلبه چوبی که یه رحل خیلی بزرگ داخل اون کلبه گذاشته شده بود و بالای رحل یه کتاب دیوان شعر حافظ شیرازی گذاشته بودم. من محو تماشای این دیوان بودم که یکی از اساتیدمون به اسم دکتر سید محمود انوار اومد به من گفت که اینجا چی کار میکنید؟ بیاید به تالار پایین باغ، جشن بزرگداشت حافظه. من اومدم از یه جوی آبی پریدم، یه آقای اومد به من گفت که من نامزد تو هستم، 3 ماه از خارج از کشور اومدم و بیا من کارهایی که انجام دادم رو به شما نشون بدم. وارد یه سالن خیلی بزرگ شدیم، 3 تا مانیتور اونجا بود. توی یکی از این مانیتورها یه دختر بچه 5 ساله داشت با لگو بازی میکرد و من از خواب بیدار شدم و به هیچ عنوان این خواب یاد من نبود. خواب فراموشم شده بود تا یه روز توی دانشگاه اومدم که بیام خونه، خانم دکتر نوری به من گفت که خانم چوپانی کجا میری؟ گفتم دارم میرم خونه. گفت که
بیا برو سالن اجتماع جشن بزرگداشت حافظه و به قید قرعه به 5 نفر جایزه میدیم، شما برید شرکت کنید، شما خیلی خوش شانسی، حتما به اسم جایزه در میاد. منم قبل از این یه بار توی قرعه کشی دانشگاه برنده شده بودم، برای همین این حرفو به من زد. گفتم باشه، رفتم داخل سالن که شدم، دم در ورودی یه شماره به ما میدادم برای قرعه کشی. شماره رو گرفتم، نشستم. توی مراسم دکتر سید محمود انوار اومد سخنرانی کرد. توی یکی از حرفاش گفت که توی سفرم به هندوستان خوابی دیدم، وقتی گفت خوابی دیدم تمام خواب من یادم اومد و ضربان قلبم رفت روی 1000. خدایا من خواب دیدم دکتر محمود انوار بزرگداشت حافظ، خدایا پایان خوابو به من نشون بده، اگر این خواب حقیقت داره یه نشانه به من بده. نشانه چی باشه؟ گفتم خدایا قراره به 5 نفر به قید قرعه جایزه بدن، من نفر 3 اسمم در بیاد. گفتم خدایا نفر 3، نه اول، نه دوم، نه چهارم، نه پنجم، 3، فقط نفر 3 اسم من در بیاد. و شماره نفر اول رو خوندن، دوم رو خوندن، نفر 3 من نیمخیز بودم که میدونستم شماره من خونده میشه. شماره منو خوندن و وقتی شماره منو خوندن من سر تا پا شده بودم یه گوله آتیش، تمام بدنم داغ، نه گوشم میشنید نه چشم میدید. و وقتی رفتم هدیه رو بگیرم انگار که داشتم روی ابرا راه میرفتم و رفتم هدیه رو گرفتم، اومدم نشستم. پایان جشن بود. جشن که تموم شد رفتم گفتم آقای دکتر انوار من خوابی دیدم که توی اون خواب شما بودید، بزرگداشت حافظ بود. دکتر انوار صدا کردن خانم دکتر نوری بیاین ببینین دخترمون چی میگن. خانم دکتر نوری اومد به من گفت که چی شده؟ گفتم که من یه خوابی دیدم که مربوط به ماجرای امروزه. گفت بیا بریم اتاق من ببینم چی شده. من رفتم نشستم با ایشون به صحبت کردن. ایشون به من گفت شما قبلا هم خوابهایی میدیدید که به حقیقت پیونده؟ گفتم من خیلی خوابهام به حقیقت پیوسته و ماجرای خوابهایی که برای برادرانم اتفاق افتاده بود و خیلی اتفاقاتی که غیر از این ماجرا بود و براشون گفته بودم و اینا. ایشون گفتن که پس منتظر باش، حتما یه چیزی وجود داره که شما همچی خوابی دیدید. و وقتی من این خواب رو دیده بودم تقریباً 90% اطمینان داشتم که این ماجرای این خواب ها به استاد هیثم مربوطه، چون ایشون هم روانشناسی کودکان استثنایی خوندن، ایشون سیاه پوستن و خیلی علائم دیگه، خیلی اتفاقات دیگه بود که من رو مجاب میکرد که ایشون هستن و من ته دلم میگفتم کاش که این نباشه، چون ایشون اهل تسنن بودن و من تفکرم در مورد اهل تسنن چیز دیگه بود و خیلی نگران این بودم که نکنه واقعا همین باشه که من فکر میکنم. فقط یه روز به ایشون گفتم که استاد اگر یه روزی من ازدواج کنم، شما هر جای دنیا باشید، من یه رازی رو به شما میگم. فقط این رو به عنوان یه علامت برای ایشون گفتم و اتفاقاتی افتاد و تا این که یه روز یه خواستگاری برای من اومد که این دوم خواستگاری بود که من با ایشون مشورت کردم و وقتی خواستگاری اتفاق افتاد قرار بود که توی خونه صاحب خونه ما این ماجرای خواستگاری اتفاق بیفته، چون پدرم باشون که صحبت کردم، پدرم گفتن اجازه بدید اول، چون ایشون تو تهران زندگی میکردن، گفتن اول اجازه بدید ایشون بیان خونه صاحب خونتون در حضور
حاج خانم حاج آقا شما با هم صحبت کنید، اگر دیدی مناسب هست بعد بیان شهرستان برای خواستگاری. و وقتی ما جلسه خواستگاری رو حضور پیدا کردیم، استاد هیثم دائم به من زنگ میزد به طوری که من مجبور شدم گوشیمو خاموش کنم. و بعد از جلسه خواستگاری من قرار شد برم شهرستان با پدر مادرم در مورد این موضوع مشورت کنم و دوستم اکرم که یکی از اون 5 تا دختر بود با من تماس گرفت که محدث استاد هیثم تو رو دوست داره. من گفتم که اکرم چرا این حرفو میزنی؟ هیثم فقط استاد منه. گفت که نه محدث واقعا تو رو میخواد. گفتم چرا تو این حرفو میزنی؟ گفت آخه ما مثلا دیروز با هم رفته بودیم بیرون، وقتی در مورد خواستگار تو صحبت کردیم ایشون با حسرت میگفت کاش که من زودتر اقدام کرده بودم برای کار. و من خواستم خودم مطمئن بشم از این قضیه. وقتی برگشتم از شهرستان بهشون زنگ زدم، گفتم استاد من قراره مقاله‌مو تحویل بدم، یه جایی توی ترجمه اشعار مشکل دارم، تو رو خدا تشریف بیارید من ببینمتون که این اشکالات رو برطرف کنیم. ایشون هم فکر میکردن که من قرار دیگه ازدواج کنم و نگران بودم و میگفتن که من وقت ندارم نمیتونم بیام و من اصرار که تو رو خدا بیای من ببینم اشعار رو مثلا تصحیح کنم که حتما باید تحویل بدم. و ایشون اومدن توی پارک لاله ما قرار گذاشتیم. ایشون وقتی منو دیدن گفتن خب خدا رو شکر مثل این که قرار دیگه ازدواج کنیم. گفتم آره 2 هفته دیگه قرار عقد گذاشتیم. ایشون گفت باشه سریعتر بیا سوالاتتو بپرس من باید برم وقت ندارم. گفتم باش. ما بین ترجمه بودیم که من بهش گفتم استاد تموم شد همه چیز دیگه. گفت مبارکت باشه محدثه من دیرم شده باید برم. گفتم استاد من جواب رد دادم بهشون. وقتی من بهشون گفتم من جواب رد دادم و قرار نیست ازدواج کنم، من به معنای واقعی که میگم برق از چش طرف پرید رو دیدم. اینقدر ایشون خوشحال شدن و من اون برق رو تو چشاشون دیدم که بهشون گفتم شما چرا حالا انقدر خوشحالید؟ گفت نه منظورم اینه که چرا موافقت ندین. گفتم خب به سلیقه من نبود، اخلاقش و وضعیتی که مثلا شرایطی که داشتن مناسب من نبود. و ایشون به من گفتن که من اگر یه دختری یه خواستگاری براش بیاد که بهش بگه 2 سال صبر کن تا وضعیت کاری و مالی من خوب بشه آیا این خودخواهیه؟ گفتم آره خیلی خودخواهیه، ممکنه موقعیت‌های خیلی بهتری برای اون دختر پیش بیاد. گفت من دارم جدی میگم. گفتم منم دارم جدی میگم. بعد گفت که من اگه شرایطشو داشتم از تو خواستگاری میکردم. وقتی اینو گفت من انتظار همچین حرفی رو داشتم ولی در همون حال خجالت کشیدم و هول شدم، نمیدونستم چطور جوابشو بدم و جدی نگرفتم. یه حالت مثلا یه جوابی بهشون دادم که ایشون بهشون برخورد. گفت من دارم جدی میگم، من دارم از تو خواستگاری میکنم. وقتی ایشون جدی برخورد کردن من گفتم که استاد شما تو حرفتون جدی هستین؟ گفت بله من جدی هستم. گفتم پس اجازه بدید من 1 ماه فکر کنم. گفت باشه. گفتم تو این 1 ماه حق ندارید در مورد این موضوع دوباره از من سوال کنید. گفت باشه. و من به دوستانم گفتم که استاد هیثم از من خواستگاری کرده و منم بهشون گفتم 1 ماه به من فرصت بده. دوستانم به من اصرار میکردن که تو فرصت چی میخوای؟ ما که کاملا استاد هیثم رو میشناسیم، ایشون خیلی آدم خوبی هستن، مناسبش تو هستن، تو چرا میگی نه؟ و یه روز که زنگ زده بودن خونه
منم بودم. حمیده یکی از بچه‌های هم اتاقی گوشی رو برداشت و به شوخی بهش گفت که استاد هیثم کی میای محدثه ما رو ببری؟ وقتی این حرفو زد من خیلی ناراحت شدم و به حمیده گفتم تو چرا این حرفو زدی؟ من هنوز فکر نکردم. گفت که فکر چی میخوای بکنی؟ از این بیشتر میخوای فکر کنی؟ آدم به این خوبی تو چرا میگی نه؟ من فردای اون روز بهش پیام دادم که استاد حرفی که حمیده زد از طرف خودش بوده، من هنوز به نتیجه نرسیدم. استاد هیثم زنگ زد به من گفت که تو چرا نمیخوای با من ازدواج کنی؟ گفتم ببین تو اهل تسنن هستی، من شیعه هستم، بعد تو از آفریقا هستی، من از ایران هستم، من اصلا نمیدونم خانواده تو چجور آدمایی هستن. بعد گفت که ببین شیعه و سنی هیچ فرقی با هم نداره، هیچ مشکلی ما با هم نخواهیم داشت. و من بر اساس شناختی که از تو پیدا کردم میدونم که ما هیچ مشکلی با هم نخواهیم داشت و من سر این قضیه خیلی نگران بودم. رفتم با خانم دکتر نوری صحبت کردم. خانم دکتر نوری به من گفتن که شما نه الان بگو بله نه بگو نه، چون ایشون دقیقا همون کسی هستن که شما تو خوابهاتون دیدید. شما سعی کن توی این فرصتی که وجود داره تا زمان پایان نامتون قرار ایشون با شما همراهی کنن، سعی کن بشناسیش. اگر دیدی آدم خوبی هست با پدر و مادر در این مورد صحبت کن. من با پدرم صحبت کرده بودم و پدرم هم گفته بود به هیچ عنوان در مورد این مسئله حرف نزن، من راضی نیستم. خانم دکتر نوری گفتن که بذار پدرت ببینه بعد بگه نه. بعد از تقریبا 7-8 ماه یه روز پدرم اومدن تهران برای نوبت دکتر و استاد هیثم گفتن که من امروز میام خواستگاری حضوری، شما رو از پدرت خواستگاری میکنم. وقتی ایشون من به پدرم گفتم، پدرم خیلی ناراحت شد. گفت مگه من نگفتم در مورد این قضیه اصلا حرفشم نزن. گفتم شما ببین بگو نه، من میگم نه. من به هیثم هم گفته بودم که اگر پدر من موافقت نکنن من هم میگم نه، چون من رضایت پدرم خیلی برام مهمه. و روز خواستگاری، تو جلسه خواستگاری، قبل از اینکه این آقای هیثم و یکی از دوستانشون باشون اومده بودن، یا آقای محسنی بودن که دندان پزشک بودن، قبل از خواستگاری پدر من خیلی ناراحت بود و تو جلسه خواستگاری چهرهشون بسیار برافروخته و قرمز و من همش نگران این بودم که پدر من شدت ناراحتی اتفاقی براشون نیفته. و ایشون از آقای هیثم پرسیدن که شما اهل تسنن هستید و ما شیعه، چطور مثلا با این قضیه شما کنار بیایید؟ پدر هیثم گفتن که من به شما نمیگم که من شیعه میشم، ولی من هیچ مشکلی با مذهب شما ندارم و به تمام اعتقادات شما احترام میذارم. بعد گفتن که شما با دختر من ازدواج کنید از ایران میرید. گفت من اینم به شما قول نمیدم تا آخر عمرم توی ایران بمونم، اگر فرصت بهتری توی یکی از کشورهای اطراف پیدا کنم میرم. و با کمال تعجب دیدیم پدر من چهرهشون، یعنی اون برافروختگی برطرف شد، حالشون خوب شد و بعد از جلسه خواستگاری به من گفت که بهتر از این گیرت نمیاد. و بعدش که خانواده موافقت کرده بودن، من هنوز مردد بودم. یه شب خواب دیدم حضرت زینب و امام حسن توی یه جایی هستن، یه جایی مثل این زندانهای قدیمی که مثلا نشون میدن توی فیلم ها، و میدیدم البته الان میدونم که این چلچراغ، اون موقع نمیدونستم چیه، یه حالت چوبی دایره مانند از سقف آویزون بود و یه دونه دیگه فلزی بود، دایره بزرگ فلزی که زنجیر داشت، از سقف آویزون بود
و چراغ‌هایی به اینا وصل بود انگار. و دیدم که حضرت زینب و امام حسن اومدن و من به حضرت زینب گفتم که یا حضرت زینب، من قراره با یه آقای ازدواج کنم که اهل تسنن هستن و اسمش هیثمه و این درسته که سنی و شیعه با هم دیگه مثلا فرقی نداره، همه ما مسلمونیم. ایشون به من گفتن که آره همه مسلمونیم ولی شیعه یه چیز دیگه است، حواست باشه شیعه یه چیز دیگه است. و یه حالت تحکم آمرانه‌ای که من وقتی از خواب بیدار شدم ترسیدم، گفتم خدایا. بعدش به من گفتن که وقتی دیدن من ترسیدم و ناراحت شدم، یه حالتی که بخوان از من دلجویی کنن، منو در آغوش گرفتن، گفتم ببینم که ازش بچه هم داری. و من از خواب بیدار شدم. وقتی از خواب بیدار شدم و ترسیدم که آیا این به این معناست که اهل بیت موافق با این ازدواج من نیستن، و من همش گریه میکردم که خدایا من باید چیکار کنم. یه شب خواب دیدم توی حرم امام رضا هستم، دم در خروجی میخوام از حرم خارج بشم، برگشتم رو به ذریح امام رضا، گفتم یا امام رضا تو به من بگو آیا ازدواج من با هیثم درسته یا نه؟ آیا شما موافق این ازدواج هستید یا نه؟ اگر موافقی یه آشنا الان وارد حرمت بشه. یه دفعه دیدم یکی از دوستان دوران راهنمایی من به نام طاهره قلیزاده وارد حرم شد. من صداش کردم طاهره طاهره، اون جواب منو نداد و رفت. من گوشی رو برداشتم زنگ زدم به مامانم، مامان امام رضا تایید کرد ازدواج منو با هیثم. وقتی من از خواب بیدار شدم دیگه هیچ نگرانی وجود نداشت و من یعنی اطمینان قلبی پیدا کرده بودم که این ازدواج صحیحه و من باید با این آقا ازدواج کنم. و بعد از پروسه خیلی طولانی که از لحاظ قانونی باید حتما برگزار میشد و حتما باید ما توی تهران توی محضری که دولت تعیین میکرد عقد میکردیم. بعد از عقد یه هفته بعد ما رفتیم شهرستانمون و روز اولی که ما رسیدیم اونجا زنگ در حیاط ما رو زدم. من وقتی رفتم در رو باز کردم دیدم خانم طاهره قلیزاده پشت دره. با تعجب گفتم طاهره اینجا چی کار میکنی؟ اونم با تعجب گفت اینجا خونه شماست؟ گفتم آره. تو برای چی اومدی اینجا؟ گفت که من مأمور سرشماریم. گفتم چه جالب. گفت تو ازدواج کردی؟ گفتم آره یه هفته است ازدواج کردم. گفتم بیا خونه. گفت نه من عجله دارم باید برم. گفتم نه تو رو خدا باید حتما بیای خونه. اومد خونه و با همسرم هم آشنا شدن و یه چای شیرینی خوردن و رفتن. و این اتفاق رو من به این معنا برای خودم تعبیر کردم که این امضای این بود که خوابهایی که دیدی همه صحت داره و ازدواج واقعا درسته. و بعد از چند سال بعد از ازدواجمون دوباره یه روز، من روز عاشورا بود، شب قبلش نیت کردم که خدایا من دوباره از اون نشانهات میخوام که به هم نشون بدی که همچنان هوای من رو داری. فردای اون روز ما تو شهر اسفراین بودیم و فردای اون روز رفتیم یه امامزاده. توی اون امامزاده دوباره من طاهره رو دیدم. وقتی طاهره رو دیدم جلوی ذریح بودم. گفتم طاهره این دومین باره که تو شدی نشانه زندگی من. گفت از چی داری حرف میزنی؟ گفت من شنیدم تو شوهرت خارجی انگار. گفتم تو نشنیدی تو دیدی. گفت کی؟ گفتم 5 سال پیش اومدی خونمون مأمور سرشمار. گفت راست میگی درسته تازه یادش اومد. بعد ماجرا رو براش تعریف کردم. گفت چرا تا حالا به من نگفتم؟ گفتم ببین
اون موقع هم که من تو رو دیدم بعد از 10 سال به صورت اتفاقی دیده بودم و الانم بعد از 5 سال باز هم به صورت اتفاقی دیدمت و دست خود من نبود که مثلا بخوام حالا به تو این ماجرا رو توضیح بدم یا ندم و قسمت بوده که امروز توی این جایگاه این ماجرا رو بشنویم و اتفاقات خیلی عجیب و جالبتری افتاد و یه ماجرایی توی تهران برای ما اتفاق افتاد که من یه خوابی دیدم که توی اون خواب دیدم که یه جایی هستم که همه مردم هراسان و هر کدوم به یه طرف میدونن و خیلی شلوغ و دیدم یه آقایی اومدن انگار مثلا مثل هواپیما که رو زمین میشینه این آقا از آسمون به زمین نشست و یه گوی شیشه‌ای دستشون بود مثل این گوی هایی که آقای موزون توی برنامهشون دارن اون حالتی به من دادن گفتن این گوی رو علی ابن ابی طالب از آسمان برای شما فرستاده. داخل این گوی 3 انگشتر بود که یه انگشتر بزرگ مردانه که نگین اون انگشتر دقیقا همین گوی بود دوباره و 2 انگشتر دیگه اطرافش بودن که من این 2 انگشتر اطراف رو نمیدیدم فقط میدونستم که 3 انگشتر داخل این گوی هست و انگشتر بزرگ رو فقط میدیدم و محو تماشای این انگشتر بودم. از خواب بیدار شدم و نماز صبح رو که خوندم دوباره خوابیدم. دوباره که خوابیدم دیدم یه جایی هستم یه جایی مثل یه درمانگاه یه سالن بزرگ مبلمان اونجا هست و اتاقهایی که توی یکی از اون اتاقها انگار من مثلا کار میکنم. توی یکی از این توی سالن که مبل بود یه آقای نشسته بود و من گفت بیا اینجا بیا اینجا. گفت من میدونم تو چه خوابی دیدی. گفتم من چه خوابی دیدم؟ گفت تو مگه خواب یه گوی شیشه‌ای رو ندیدی که داخلش انگشتری بود حضرت علی از آسمون برای تو فرستاده بود؟ گفتم آره. و ایشون یه چیزهای دیگه‌ای به من گفت که من اصلا یادم نیست انگار مثلا در مورد آینده من بگم و انگار مثلا من یه خوابی رو بعد از یه خواب دیگه دیده بودم. از خواب بیدار شدم. تعبیر این خواب من ماجرای جنگ سودان بود و ماجرای سودان رفتن من بود. من موقعی که میخواستم برم سودان اتفاقی افتاده بود که باید زودتر میرفتیم سودان و بلیت ایران به سودان خیلی گرون بود و من تقریبا نفر $450 بود که من همش به همسرم میگفتم که ما 3 نفریم یعنی نزدیک $1200 فقط پول بلیت ما میشه و اصلا نمیارزه ما این همه پول بلیت بدیم بریم سودان و میدونستم که برم سودان زندگی بسیار سختی در انتظار من خواهد بود و یه روز صبح به صورت خیلی عجیب همسرم به من گفت که مهندس یه بلیت پیدا کردم از ایران به سودان $160. گفتم کلاهبرداری نباشه؟ گفت نه واقعا درسته توی یه سایت هواپیمایی عمانی دیده بودن و بلیتو خریدن و ما از شیراز رفتیم سودان. یکی از دوستان سودانی من توی ایران به من زنگ زد گفت که مهندسه میخوام برای مادرم دارو بفرستم سودان شما کی میرید؟ گفتم من رفتم من الان سودان هستم. گفت بلیت چند خریدین؟ گفتم باورت نمیشه $160. گفت که از کجا خریدی؟ تو رو خدا به من آدرسشو بده من همین الان میخرم میام سودان. گفتم فلان سایت برو اونجا بلیت $160. ایشون رفتن
و به من دوباره زنگ زدن گفت محدثه نیستش. گفتم مگه میشه نیست نباشه، بذار من به حسن بگم اون برات بخره. حسن وقتی رفت توی سایت ندید و به من گفت که مثل این که این یه آفری بوده که فقط یه بار برگزار شده و فقط مسافرای اون هواپیما ما 3 نفر بودیم. یعنی نه اینکه فقط ما 3 نفر توی هواپیما باشین، از ایران به سودان یعنی تا عمان همه عمانی بودن و فقط ما مسافر سودان بودیم. و اینطور شد که ما اومدیم سودان و توی سودان شروع شد صحبت هایی که من وقتی وارد بازار کار شدم توی سودان از من میپرسیدن که تو مسلمونی؟ میگفتم آره. میگفتن نه ولی ما شنیدیم تو شیعه هستی. میگفتم خب شیعه مسلمونه؟ میگفتن نه شما کافرید. میگفتم چرا میگید ما کافریم؟ میگفتن آخه شما میگین که ولایت رسالت حق علی بوده، محمد به زور ازش گرفته. بعد من گفتم اصلا این حرف شما خنده داره، کدوم آدم عاقلی همچی حرفی رو میزنه؟ ما شیعه همه اعتقاد داریم که خاتم الانبیا حضرت محمد صلی الله علیه و سلم هستن و علی جانشین رسول الله هستن به عنوان ولی مسلمین، نه اینکه پیامبر باشن. و اینجا بود که من فهمیدم معنای اون هدیه‌ای که حضرت علی برای من فرستاده بودن رسالتی بود که به گردن من بوده تا شبهه و تفکر غلطی که از شیعه در مورد از شیعه توی دنیای اهل تسنن گسترش پیدا کرده بود این رو من بخوام اصلاح کنم. و من شروع کردم به این که به همه کسانی که در مورد شیعیان تقریبا میشه گفت 99% مردمی که توی سودان و حتی توی مصر هستن تفکرشون از شیعه غلط هست و فکر میکنن که ما شیعیان میگیم که حضرت علی باید پیامبر می بوده به جای حضرت محمد. و من شروع کردم به این که این دیدگاه رو در مورد حضرت علی و حضرت محمد که به اشتباه بین اهل تسنن در مورد ما گفتن رو اصلاح کنم و خدا رو شکر میکنم که توی این مسیر قرار گرفتم و این همه چیزهایی بود که قبلا توی خواب به من نشون داده بود و همه این اتفاقها افتاد به خاطر اینکه من همیشه یادم میومد که یه روزی توی دوران نوجوانی تو عمر 15-16 سالگی بر اساس اون چیزهایی که شنیده بودم میگفتن اگر یه شیعه بخواد چند تا اهل تسنن رو به مذهب شیعه دعوت کنه بهش نصیبش میشه. اون موقع من از ته دلم آرزو کرده بودم که خدا به من کمک کنه تا من چند نفر رو شیعه کنم. و بعد از ازدواجم فهمیدم که اصلا این کار درست نیست که ما بخوایم مذهب کسی رو تغییر بدیم. ما فقط باید حقیقت رو گسترش بدیم و هیچ فرقی بین شیعه و سنی نیست جز ماجرای خلافت که من همیشه این رو برای دوستان اهل تسنن که همیشه میپرسن در مورد این موضوع توضیح میدم و سعی میکنم که دیدگاهشون رو تغییر بدم. و حتی دیدگاه ما اهل شیعه که من مثلا قبل از ازدواجم فکر میکردم که اهل تسنن حضرت علی رو دوست ندارن، اهل تسنن اهل بیت رو دوست ندارن و من اینجا متوجه شدم که اصلا همچین چیزی نیست. اهل تسنن حضرت علی رو خیلی دوست دارن، خیلی احترام بهش میذارن. وقتی من بهشون میگم که ما فکر میکردیم که شما حضرت علی رو دوست ندارید بسیار ناراحت میشن، میگن مگه میشه ما علی رو دوست نداشته باشیم؟ علی لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، اینا رو میگن. علی باب العلم، اینا رو میگن و خیلی چیزها در مورد حضرت علی میگن که من متوجه میشم که
دیدگاهی که ما در مورد اهل تسنن داشتیم هم غلط بوده، همونطور که دیدگاهی که اهل تسنن در مورد شیعه دارن غلط هست. و این بود تمام ماجرایی که برای من اتفاق افتاد تا به امروز.